داستان این فیلم توی آینده اتفاق میفته، جایی که جرم و جنایت خیلی زیاد شده. به همین دلیل دولت با همکاری دانشمندان یک ویژگی به نام نقطه بازگشت رو به وجود آورده که به همه انسان‌ها این فرصت رو میده که اگه به طور غیر طبیعی کشته بشن میتونن دوباره به زندگی برگردن. عده‌ای از افراد مخالف این تکنولوژی هم میگن این کار دخالت در مرگ طبیعی انسان هاست و باید از بین بره. به همین دلیل در مقابل اون میستن. حالا یک کارگاه جوان برای حل پرونده ماجرای کشته شدن یکی از دانشمندان این مؤسسه وارد عمل شده تا راز اون رو کشف کنه.